سوال دیگری: در شرایط تنگ در یک خانه با برادران شوهر زیستن و دیدن دادر شوهر جایز است؟ خب، در حدیثی که امام بخاری و مسلم روایت کردند، جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم ما را از خلوت ماندن با زنهای بیگانه نهی کردند، منع کردند و زنی برادر و زنی دادر زنی بیگانه حساب میشد. اگرچه از نگاهی مثلا خویشاوندی گیرید زنی برادر یا زنی دادر، ولی از نگاه محرمیت نگاه کنید او بیگانه حساب میشه، برای اونکه شوهر وقتی که وفات کرد یا طلاق داد میتواند برادر شوهر یا دادر شوهر آن همسری برادرش را به زنی گرفته میتواند، بنابراین او بیگانه حساب میشود. پیامبر صلی الله علیه و سلم منع کردند خلوت ماندن مرد را با زنهای بیگانه. گفتن ایاکم و دخول علی النساء، شما بسیار حذر کنید اینکه به نزد زنها درآیید، یعنی با زنها خلوت مانید. بعد یه مرد از انصاری ها از اهل مدینه گفت که یا رسول الله افرأیت الحمو، یا رسول الله خبر دهید آید حمل، یعنی نزدیکترین خویشای شوهر مانند برادر شوهر، دادر شوهر که اینها در یک خانه زندگی میکنن، مثلا در حالتی که برادرش نیست به خانه وارد میشود، آیا جایز است یا نه؟ جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند که الحمو و الموت، برادری شوهر یا دادر شوهر مرگ است، یعنی بسیار خطرناک است، برای اون که حتی مردم هم گمانی بد نمی کنند، حتی برادر هم گمانی بد نمی کند که دادری من یا برادری من هیچگاه به این عمل دست نمی زند. گفته گمانی بد نمی کند، الحمو و الموت، یعنی این به مرده به مرگ می رساند. یا اینکه بنابر تفسیر بعضی ها مرگ بهتر است از این. گفتن وقتی که برادر یا دادر با همسری برادر یا دادرش اگر این کار زشت را انجام دهد، مرگ از این روز بهتر است، به این معنا، یعنی احتیاط بهتر است. بله در شهرهای مسافرت واقعا ضرورت پیش آمده است که در یک مثلا خانه که اگر دو حجرگی باشدم در یک حجره دیگر برادر زندگی کند و در دیگر حجره برادر یا دادرش با همراهی همسرش زندگی کند، هم بعضی علما منع کردند. برای چی؟ برای آنکه اینها در راهرو و در حمام و در آشخانه به همدیگر جای اینها علاهیده نیست، اینجا عمومی که هست، در این جاها احتمال خلوت ماندن هست گفتن و این مفسده بزرگ دارد. بله کمتر مال شما صرفه می شود و کمتر مثلا در شرایط تنگی برای شما از یک نگاه فایده ناک می نماید، ولی اگر این که احتمال مفسده دارد، چون که پیامبر صلی الله علیه و سلم در دیگر حدیث هم گفتند که وقتی که یه مرد بیگانه با زن بیگانه خلوت ماند، سومین آنها شیطان می شود و می شود حالت هایی که آنها خلوت مانند. اما اگر در آن خانه باز پدر و مادر باشند، مثلا باز دیگر فرزندها باشد، مردم زیاد باشند، امید میکنیم که هیچ باکی نباشد، لیکن کوشش کنند خلوت نماند که عاقبت های ناخوش دارد. و در شریعت با یک قاعده دیگر است که دفع المفاسد خیر من جلب المصالح، دفع مفسده بهتر از جلب مصالح. اینجا جلب مصلحه همین که صرف مبلغ می شود. وقتی که شما همراهی دادر و برادراتون در یک خانه زندگی میکنید، یعنی صرف مبلغ می شود، صرف های بیهوده نمی شود، دو خانه اجاره نمی گیرید، این مصلحه هست. لیکن مفسده این است که احتمال وسوسه شیطان و خلوت ماندن آنها هست. در این صورت دفع مفسده، دفع ضرر به از جلب مفسده است. الله سبحانه و تعالی مشکلات هر یک مسلمان ها را آسان بگرداند و برای مسلمان ها شرایطی فراخ نصیب روزی گرداند. آمین.